إننا الأبطال لا نحن الرؤوس إننا للمجد أرخص من الفرنسا خالد في البر كان ليس حق في البحار كان حوتا بربروسا إننا الأبطال لا نحن الرؤوس إننا للمجد أرخصنا النفوس إننا الأبطال لا نحن الرؤوس إننا للمجد أرخصنا النفوس خالد في البر كان ليس حق في البحار كان حوتا بربروسا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی رسال حق، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم با قسمت جدیدی برنامه قهرمانان خدمت شما عزیزان هستیم. البته در قسمت‌های گذشته برنامه قهرمانان ما در مورد یکی از ابرمردان تاریخ اسلام عبدالله ابن یاسین صحبت کردیم که چگونه آن مرد خدا تمام نعمت و آسایش قیروان و نفیس را گذاشت، رفت به جنوب موریتانی، به صحرای گرم سنگال، تا ملت غافل و جاهل و منحرف و گمراه سرزمین موریتانی و سنگال و افریقا را به شکل عموم به دین اسلام دعوت کند و چطور توانست آن ابرمرد در مدت 10 سال قوی ترین دولت اسلامی در افریقا را تأسیس کند و پایه‌گذاری کند. و همچنان در آخر پیامی که او در حین بر در بستر مرضش بود و قبل از این که دار فانی را ودا گوید به پیروان خود، به شاگردان خود، به جماعت مرابطین توصیه داشت که گفتم باید آن توصیه با آب طلا نوشته شود و بر روی هر رهبر مسلمان و حکمران مسلمان و زعیم مسلمان نشان داده شود که این توصیه یکی از ابرمردان تاریخ قبل از 1000 سال در صحرای گرم موریتانی و سنگال هست که امروز اگر ما در مشرق جهان هم به آن توصیه ها عمل بکنیم، این ذلت و خاری که نصیب مسلمانان شده است، دامنگیر مسلمانان شده است، حتما از آن نجات خواهند یافت، اما به شرطی که به آن نصیحت ها عمل شود. بعد از وفات یحیی ابن عمر اللمتونی، بعد از یحیی ابن ابراهیم فرمانده گروه مرابطین شد. بعد از یک مدت یحیی ابن عمر اللمتونی وفات کرد و برادرش ابوبکر ابن عمر لمتونی فرمانده مرابطین شد. ما در این قسمتی از برنامه قهرمانان در مورد ابوبکر ابن عمر لمتونی صحبت می کنیم. دو بخش از زندگی ابوبکر ابن عمر لمتونی خیلی جالب، خیلی مؤثر هست. باید هر مسلمان، خصوصا هر کسی که در یک زمان از ازمنه، در یک وقت از اوقات به یک منصب، به یک چوکی، به یک قدرت میرسد، باید مثل این مرد، مثل این ابرمرد زندگی کند و برخورد کند. ابوبکر ابن عمر لمتونی بعد از وفات مؤسس دولت مرابطین عبدالله ابن یاسین جهاد را میخواهد گسترش دهد. لشکری که اینها داشتن 14,000 نفر مسلح داشتن. 7,000ش را با خود میگیرد ابوبکر ابن عمر لمتونی، به سوی
جنوب سنغال حرکت می کند و 7000 دیگر را به سرکردگی معاونش که یوسف ابن تاشفین، او هم یکی از ابرمردان تاریخ اسلام است که انشاءالله در قسمت بعدی در مورد یوسف ابن تاشفین صحبت می کنیم. یوسف ابن تاشفین یعنی او صلاح الدین مغرب است، ما صلاح الدین ایوبی در مشرق داریم، کسی که بیت المقدس را فتح کرد و کسی که دولت فاطمیین، دولت الروافض و شیعیان فاطمی یا عبیدی را سرنگون کرد. اما صلاح الدین، اگر در مغرب صلاح الدین داشته باشیم، یوسف ابن تاشفین است که در قسمت بعدی در موردش بحث میکنیم. اینجا این ابرمرد ما ابوبکر ابن عمر لمتونی بعد از وفات عبدالله ابن یاسین لشکر مرابطین که 14000 نفر هستند را دو تقسیم میکند. نصفش را خودش با خود میگیرد و سوی جنوب سنغال حرکت میکند، دعوت و جهاد را آغاز میکند. اولا مردم را به سوی یکتاپرستی و توحید الله دعوت میکنند و هر کسی که با این دعوت مخالفت میکند با او جهاد میکنند. همین از سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. ابوبکر ابن عمر لمتونی به سوی جنوب سنغال حرکت میکند و 7000 نفر دیگر را با معاونش یوسف ابن تاشفین در شمال سنغال و در جنوب موریتانی که منطقه‌ای که حالا دولت مرابطین در آنجا تأسیس شده بود اینجا می‌گذارد. بعد از اینکه ابوبکر ابن عمر لمتونی به سوی جنوب سنگال حرکت می‌کند، یوسف ابن تاشفین معاون او این 7000 نفر را می‌گیرد به سوی شمال سنگال حرکت میکند. یک طرف جنوب میرود با 7000 نفر، معاونش تا اینجا گذاشته که اینجا باشه، این اوضای اینجا را خوب میکند، با 7000 نفرش طرف شمال سنگال حرکت میکند یوسف ابن تاشفین. خب او ابوبکر ابن عمر لمتونی میرود جهاد میکند در جنوب سنگال پیش میرود، یوسف ابن تاشفین هم طرف شمال سنگال هر قریه را بعد از قریه دیگر به دولت مرابطین ضمیمه می کند و مردمانی که در آنجا مسلمان می شوند تعدادشان هر روز افزایش است. مناطقی که تحت نفوذ اینها می درآید هر روز گسترش می یابد و دولت مرابطین که از در جنوب موریتانی و شمال سنگال در یک صحرا تأسیس شده بود حالا دارد گسترش می یابد. یک قهرمان این طرف رفته است، این قهرمان این طرف را فتح می کند و مدعیان دروغین نبوت در بعض مناطق سنگال که بروز کرده بودن و ادعای دروغین نبوت را می کردن، یوسف ابن تاشفین با آنها جهاد نموده آنها را نیز از بین می برد. این گونه شهر بعد شهر، قریه بعد از قریه در دولت مرابطین شامل می شوند و فتوحات اینها گسترش می یابد. ابوبکر ابن عمر لمتونی که قهرمان این برنامه ما هست، در این مسیری که رفته بود به سوی جنوب سنگال 15 سال جهاد می کند، دعوت و جهاد 15 سال. تا کجا می رسد اون طرف، طرف جنوب سنگال؟ والله اعلم. و اینجا یوسف ابن تاشفین در خلال این 15 سال که معاون و نائب ابوبکر ابن عمر لمتونی هست به سوی شمال سنگال می رود. بعد از 15 سال وقتی که ابوبکر ابن عمر لمتونی می رسد، می بیند که طرف شمال سنگال این بر اعظم افریقا اکثرش را، حالا شاید چندین کشور باشد، تمامی این کشورها را نایبش یوسف ابن تاشفین به قلمرو مسلمانان داخل کرده است، به دولت مرابطین ضمیمه کرده است.
بعد از 15 سال ابرمرد ما، بعد از جهاد و مبارزات و دعوت و جهاد 15 سال برمیگردد بیاید. اینجا چه خبر است؟ اینجا میآید میبیند که معاونش افریقا را فتح کرده است، دین اسلام را تا اقصا نقاط افریقا یوسف ابن تاشفین رسانده است. کسی را که در جنوب سنگال گذاشته بود به عنوان نایب خود، حالا میبیند که این مراکش امروزی، دولت المغرب، مراکش، تونس، سنگال کاملا، موریتانیا کاملا، تمامی این کشورها حالا تحت دولت مرابطین داخل شده است. چند هزار نفر به یوسف ابن تاشفین داده بود؟ ما گفتیم که 14,000 لشکر داشت دولت مرابطین، کل نفرشان 14,000 بود. 7,000 را ابوبکر ابن عمر اللمتونی با خود گرفت، طرف جنوبی سنگال رفت. 7,000 نفر دیگران از یوسف ابن تاشفین ماند. یوسف ابن تاشفین بعد از اینکه کشورهای مراکش و جزائر و تونس و سنگال، موریتانی تا سودان رسید، این کشورها را فتح کرد، حالا بعد از 15 سال که برمیگردد میبیند 100,000 لشکر مسلح شهسوار در اطراف یوسف ابن تاشفین هست. 100,000، 7,000 نفر داشت، حالا 100,000 نفر دارد و این کشورها را هم به قلمرو اسلام داخل کرده است. اینجا حادثه‌ای رخ می‌دهد که باید تاریخ آن را به یاد داشته باشد، باید فرزندان مسلمان این صحنه را فراموش نکنند و هر کسی که به هر منصب و شوکی و قدرتی که میرسد، این عمل کرده ابوبکر ابن عمر لمتونی که فرمانده دولت مرابطین هست، خودش 15 سال جهاد کرده است، در خانه نخوابیده، او هم جهاد کرده، اما باید که اینجا چطور حق را به حقدار می سپارد، چطور امانت را مراعات می کند، امانتی که ما امروز می بینیم مزایا شده است. شاید در تاریخ اسلام این حادثات کم رونما شده است، ما شاهد همچون حادثات شاید خیلی کم باشیم، که از آن جمله این موقفی هست، عمل کرده است که ابوبکر ابن عمر انجام میدهد. ابوبکر ابن عمر وقتی که از این سفر طولانی برمیگردد و میبیند که یوسف ابن تاشفین معاون او این کشورهای افریقایی را به دین اسلام مشرف کرده و لشکر 7,000 خود را به 100,000 لشکر رسانیده است، اینجا میگوید قال ابو بکر علمتونی لنائبه یوسف ابن تاشفین. حالا اگر من یا شما یا یک کسی دیگر را تصور بکنید که معاون یکی از ما، ما تحت یکی از ما اگر همچون ترقی داشته باشد، ما او را چشم دیدن نداریم. ابو بکر ابن عمر لمتونی وقتی برگشته بود، خب من رفتم این همه کار را این کرده، این 100,000 لشکرم جمع کرده اطرافش، به یک نوعی میزد ای را از پای در می آورد تا خودش یک اتاز میدان باشد. ما امروز دیدیم حکمران های مسلمان ها امروز می بینیم همچون کار را می کنند و کردن، اما ابو بکر ابن عمر لمتونی نخیر، می گوید ای یوسف ابن تاشفین، ای پسر عمویم. این کلماتی است که انسان با کسی که برش بسیار عزیز باشد این گونه خطاب میکند، میگوید ای فرزند عمویم، ای عزیزم، بیا با هم بنشینیم. ابوبکر ابن عمر یوسف ابن تاشفین را با خود تنها میکنند و مینشینند. میگوید انت احق و اولى منی بالملک فهو لك، اما انا فسأعود إلى أدغال أفريقيا لنشر الإسلام. الله أكبر. أبو بكر ابن عمر لمتونی به نائب خود، به معاون خود یوسف ابن تاشفین میگوید ای یوسف ابن تاشفین، حالا من فرمانده این دولت مرابطین و لشکر مرابطین بودم، اما من باور دارم، اعتراف میکنم انت احق و اولى مني بالملك، تو از من مستحق تر هستی که فرمانده دولت مرابطین تو باشی،
ملک دولت مرابطین، شاه دولت مرابطین تو باشی، تو حقدارتر هستی از من. فهو لک، از همین لحظه من استعفا میدهم، تو از من مستحقتر هستی، من این ملک و امارت و فرماندهی دولت مرابطین را به تو میدهم. الله اکبر. توصیه عبدالله ابن یاسین قهرمان گذشته ما چطور در اذهان این شاگردانش راسخ شده است و چطور اینها توصیه استاد خود را به یاد دارند، بر سر قدرت و چوکی و منصب بر سر و کله هم نمیزنند، بلکه یکدیگر را بالای خود ترجیح میدهند و میخواهند که حق به حقدار برسد. میگوید تو مستحق هستی، حق امارت و فرماندهی دولت مرابطین را تو داری ای یوسف ابن تاشفین. اما من چی میکنم؟ با تو هم چشمی میکنم، علیه تو موقف میگیرم؟ نه خیر. فسأعود الى ادغال افریقیا لنشر الاسلام. من میروم به این صحرای افریقیا تا دین اسلام را نشر کنم. 15 سال جهاد کرده برگشته، اینجا آمده تا زعامت و فرماندهی دولت مرابطین را به معاونش یوسف ابن تاشفین هدیه کند و خودش به عنوان یک فرد از افراد مسلمان، یک عسکر از عساکر اسلامی، یک فرد از لشکر و ارتش مرابطین در صحراهای افریقیا می روم تا اسلام را نشر کنم. آیا تاریخ هیچ امت همچون فرزنده دارد؟ مثل ابوبکر ابن عمر لمتونی این گونه ایثار و فداکاری داشته باشد؟ این گونه معاونش را بر خود ترجیح دهد؟ فرماندهی کل دولت مرابطین فرماندهی را در یک لحظه به یوسف ابن تاشفین می سپارد و خودش به عنوان یکی از عساکر این دولت برای جهاد به صحرای افریقیا می رود؟ والله نخیر. هر وقت که در امت اسلامی همچون فرزندان پیدا شد و ما شاهدش بودیم، آن وقت همان عزت و سربلندی و افتخاری که نصیب امت اسلامی در آن زمان شده بود باز هم نصیب این امت خواهد شد. اما تا زمانی که ما بر سر قدرت و چاکی بر سر و کلی هم زدیم، خیر، هیچ جایی را نمی گیریم. دشمن بر ما مسلط می شود، ما ذلیل و خوار تابع دشمنان خواهیم بود. و با یوسف ابن تاشفین وصیت میکند، میگوید یا ابن عمی انزل اوسیک، بیا با من چند لحظه بنشین، برایت وصیت دارم، حالا فرماندهی کلی دولت مرابطین را به تو دادم. فنزل معا و جلسا، نشستن در یک گوشی با هم. فقال ابوبکر، اینجا ابوبکر فرمانده قبلی مرابطین به فرمانده جدید میگوید، اینی قد ولیتو که هذا الامر، این مسئولیت را من به تو سپردم، و اینی مسئولون عنه، حالا من که به تو میسپارم، اگر تو خوب کردی خب من هم نجات میابم از حساب الله متعال، تو هم اگر تو بد کردی آن وقت الله از من هم میپرسد که چرا من همچون شخص را این مسئولیت عظیمی را به دوش او گذاشتم. میگوید و اینی مسئول عنه، من هم پرسیده میشوم در مورد این کاری که میکنم، این فرماندهی را به تو میسپارم. فاتق الله تعالی فی المسلمین، از الله در امور مسلمانان خوف و تقوا را پیشه کن. و اعتقنی و اعتق نفسک من النار، با سرپرستی خوب من خودت را از آتش جهنم نجات بدی. حالا تو رهبر دولت مرابطین شدی، کار نکن که فردا در روز قیامت هر دوی من در آتش بسوزیم، هر دوی من را از آتش نجات بده. ولا تضیع من امور رعیتک شیئا، هیچ امری از امور این ملت را ضایع نکن. فانک مسئول عنه والله، به خدا قسم در روز قیامت تو هم در مورد این مسئولیت ها پرسیده می شوی. الله يصلحك ويمدك ويوقفك للعمل الصالح والعدل في رعيتك، در آخر دعا میکند که
الله تو را اصلاح کند، خداوند تو را کمک کند و تو را توفیق به کار خیر و نیک دهد، تا تو در میان رعیت و ملت دولت مرابطین عدل و انصاف را عام بکنی. و هو خلیفتی علیک و علیهم، الله خلیفه من و این ملت بالای تو هست. بعد از این نصیحت بسیار زیبا و جالب با این فرمانده جدید مسلمانان، یوسف بن تاشفین، قهرمان ما ابوبکر ابن عمر لمتونی، خداحافظی می کند، معانقه می کند، او را در آغوش می گیرد و سپس برای جهاد به سوی افریقیا حرکت می کند که در سال 480 هجری در یکی از صحراهای افریقیا در یکی از جنگهای مسلمانان با مسیحیان شهید می شود در سال 480 هجری. انا لله و انا الیه راجعون. اما قبل از این که شهید شود، فتوحاتی را که این دو ابرمرد، ابوبکر ابن عمر لمتونی و یوسف ابن تاشفین در خلال این مدت کوتاه فتوحاتی را که انجام دادن می داند دولت مرابطین که از یک خیمه آغاز شده بود، از یک شخص به نام عبدالله ابن یاسین آغاز شده بود، حالا مسافه چقدر بود؟ تخیل کرده می توانید؟ کشورهایی که نام می گیرم تمام اینها در آن روز جزء دولت مرابطین بود: تونس، مراکش، جزائر، موریتانی، سنگال، جابون، بورکینافاسو، افریقای جنوبی، نایجیریا، گینیا، گینیا بیساو، سیرالیون، سایل العاج، داومی، توگو، گانا، مالی، نیجر، کامیرون و اجزای زیادی از لیبیا. الله اکبر. حالا این حدود 15-20 کشور بزرگ افریقایی است که هر کدامش دارای صحراهای واسعی هستند. تمامی این کشورها در خلال این چند سال با جهود و مبارزات این ابرمردان ما و قهرمانان ما به قلمرو اسلام پیوستند. الله اکبر. این چه شخصیت هایی بودند، چطور مادرهایی بود که همچون فرزندانی را به جامعه اسلامی تقدیم کرد، چطور پدرانی بودند که همچون فرزندانی را تربیت کردند. الله اکبر. فقط ما حالا حسرت میخوریم، حسرت همچون قهرمانان را میخوریم. ده نیست، صد نیست، ما با یک نیاز داریم که الله برای ما یکی از اینها را نصیب بکند تا امت اسلامی را از ذلت و خاری که امروز دچار آن هستیم از آن نجات دهد. اینجا داستان این قهرمان ما در سال 480 هجری با شهادتش در یکی از معرکه ها به پایان میرسد. امیدوار هستم که از آنچه که در مورد این قهرمان شنیدید مورد پسند شما قرار بگیرد. هدف از این تنها داستان بیانی و داستان شنوی نیست. باید هر مادر بعد از شنیدن تاریخ اینها، زندگی نامی اینها، سعی کند همچون فرزندی را به جامعه تقدیم کند. هر پدر باید سعی کند، تلاش کند که فرزند مثل اینها را به جامعه تقدیم کند تا باعث نجات و خلاصی امت از این مشکلات شود. تا برنامه بعد، تا قسمت بعدی، با قهرمان جدید که گفتم در مورد یوسف ابن تاشفین صحبت می کنیم، همه شما عزیزان را به خداوند یکتا و یگانه می سپارم. الله یارا مددگارتان. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. إننا الأبطال لا نحن الرؤوسا، إننا للمجد أرخصنا النفوسا، خالد في البر كان ليث حط، في البحار كان حوتا بربروسا. إننا الأبطال لا نحن الرؤوسا، إننا للمجد أرخصنا النفوسا، خالد في البر كان ليث حط، في البحار كان حوتا
وردن بربروسا. اذكر الصديق فخرا وابن عفان، الب ارسلان والفاتيح عثمان، وابنة شفين والغازي سليمان. اسأل الرومان عنهم والمجوسا. إننا الأبطال، إننا الأبطال لا نحن الرؤوسا، نحن الرؤوسا.